منافق، منافق کیست؟ در فرهنگ لغت معنی لغوی منافق به کسی اطلاق میشه که زبانش با دلش یکی نیست، کسی است که در جلوی دوستان، نزدیکان، رفقا حرفایی میزنه که مطلوب اونها باشه، برای اینکه اقفالشون بکنه تا در آینده بتونه توجهشون جلب بکنه و ازشون بهره گیری بکنه. آیا منافق میتونه منزه باشه؟ میتونه پاکیزه باشه؟ این مسئله ایست که نه، هیچ کسی نمیتونه این رو قبول بکنه. در جامعه ما کسانی هستند و بودند که در ایام سوگواری دسته را مینداختند، روزخونی میکردند، قضا میدادند، ذکر الله و الله میگفتند و چند روزی که میگذشت بعد در خفا به فسق و فجور خودشون مشغول بودند. در جامعه ما کسانی هستند که بدین طریق زندگی میکنند، حتی در لباس روحانیت. این کسان ما بهشون چی میگیم؟ جامعه به اونها لات ها میگه، جاهل ها میگه. و امشب برنامه ما در مورد جاهلیسم و آخوندیسمه، چون در اون گروه هم هستند کسانی که به این نحو زندگی کردند و میکنند. برای اینکه به این مسئله بپردازیم امشب میزبان دوست عزیزی هستیم از راه دور، از طریق اسکایپ، نویسنده نازنینی که کتاب‌های بسیاری نوشته و یکی از کتاب‌هاش هست جاهل‌ها و لات‌ها، روحانیون و سلاطین. و سوال اینه چرا جاهل‌ها و لات‌ها جذب دو قطب قدرت سلطنت و روحانیت شدند؟ ولی قبل از اینی که با این دوست عزیزم صحبت بکنیم، توجه شما رو به گفتگویی که 10 سال پیش در مجموعه گفتگویی است که دارم و هنوزم پخشش نکردم با شعبان جعفری داشتم، به قسمت کوتاهی از اون توجهتون رو جلب میکنم، چون شعبان جعفری هم یکی از کسانی بوده که جزو همین گروه نامش برده شده. بعد در خدمتتون هستم. الان دارم فکر میکنم که میشه که فدایان اسلام یا آیت الله کاشانی در اون موقع به شما گفته باشن اون شب اول تماشا خونه رو برید، چند پای خوشمون خونه رو به هم بریزید؟ اصلا همچی چیز نبوده. نه، یعنی یک حادثه و یک اتفاق بوده. بله، میدونی من مشروط ها نخوردم، یه 2-3 سال فقط تو 20 سالی نوری ها رو گفتن یه دومیز خمره میزنی. ما اون شب رفتیم راستش مشروعی خورده بودیم، دیگه خودم سرمون گرم بود، هیچ کم به من چیزی نگفته بود. مثلا چه میستم نوشین که عمویی که تماشه خونه چیه، اینا چی بازی میکنن، اصلا هیچ. بعد که این اومدیم رفتیم با کاشانی، یواش یواش با چیز مصدق شدیم. چطور شد شما طرفدار مصدق شدید؟ کاشانی بهتون گفت چون من با مصدق دوست هستم طرفدارش باش، یا اینکه اصلا خودتون گرایش پیدا کرد؟ اون موقع چون هم کاشانی با مصدق خوب بود، هم شاباش خوب بود، هیچ که ما دیگه دو همه اینا بودیم بگه که آخستن هم کاشانی، من نمیزم که کاشانی مثلا با مصدق به هم زنن،
که من گفت برید نظرین شاه بره، این ما مسلح با هم زده بود، من هم بی اطلاع بودم. بعد این هم من الان دارم فکر میکنم که شما قبل از اینی که اصلا 28 مرداد اتفاق بیفته و اینقدر طرفدار شاه باشید، هر جا صحبت میکنید که الان البته بعد از اون زمانه داری صحبت میکنید، اما به نحوی اشاره میکنید شاه، مصدق، آیت الله کاشانی، یعنی شاه همیشه در وجود شما بوده؟ بوده همیشه. چرا؟ خب دوست داشتیم، چون خودش هم ورزشکار بود، به ورزشکار هم محبت میکرد، خیلی ما بودیم دیگه، تحت باشگاه خود من هم ایشون یه قسمتی کمک کردن. ولی اون موقع قبل از 28 مرداد که این مسائل نبود. نه خب البته میدونید، چون من میدیدم که خب بالاخره دوست داشتم، اصولا به شاه علاقه من بودم، به شاه علاقه من بودم، به مصدق علاقه من بودم، به کاشانی علاقه من بودم. شما من یاد ایرونیایی میندازید که مثل ژاپنی ها که در قلب هر ژاپنی یک امپراتور هست و معتقده که نباید به چشمش نگاه کرد، شما هم معتقد هستید که در قلب هر ایرانی یک شاه هست؟ بله جدن بود، جدن. اینا بس که شایعات دروغ و بیخودشیز کردن، مردم نسبت به شاه بد کردن. ولی شاه آدم چیزی نبود، هم مهربونی بود، آدم بود که شاه به همه کمک کنه. شما شاه رو فقط محمد رضا شاه رو میبینید یا شاه به مفهوم یک فرمانده یک کشور، یک رهبر کشور؟ رهبر کشور هم بسته بله، صد درصد. شاهنامه چقدر میدونید؟ شاهنامه زیاد نمیدونم. وقتی که جنازه رضا شاه به ایران برگشت، من بچه کوچکی بودم، یادمه مادرم دستمو گرفته بود تو خیابون امیریه وایساده بودیم. توی کتاب شما خوندم که شما اونجا بودید. اونجا مأموریت داشتید یا فقط رفته بودید تماشا کنید؟ نه خیلی تماشا مأموریت نداشتم، من رفتم اونجا هاش را میرفتم با اون. ولی اون موقع با فدایان اسلام که مخالفین دربار بودن رفیق بودید؟ نه نبودین؟ من یه مدت کوتاهی بودم اخبار اینا، هر کسی تو خودشون ها نمیدادن. من علتی که اینطور سوال میکنم فقط میخوام ببینم که ریشه اینی که شما به یک مرتبه سیاست پرداختین چی میتونه باشه. برای اینکه کسی که به سیاست گرایش پیدا میکنه و میره و فعال میشه برای سیاست، یه مشخصات دیگه ای داره. مشخصات پهلوانی و ورزشکاری که شما دارید نداره. خب عرض کردم که وقتی من دیدم که شما یه آدم احساساتی هم رفتم دید که اینا تو این روزنامه ها هر روز صبح دارن راجع من بعدی ویرامی نوشتن، من هیچ میرفتم کنجکاوی میکردم بینم اینا برای چی اینا رو میدویستن، اینا چی هم که این چیزا رو میدویستن. تحقیقات کردم راجع همین کمونیست اینا که اینا چه جور آدم هستن، چه وضعی دارن، چرا میگن زنده باد شاه، زنده باد استالین، مرگ بر شاه. سر همین دیگه ما یواش یواش افتادیم توی سیاست اینا، تو سیاست با... عرض ادب مجددی دارم و هم اکنون از راه دور با دکتر مسعود نقره‌کار، نویسنده و پژوهشگر که تاکنون 27 کتاب در 4 عرصه منتشر کرده صحبت میکنیم. کتاب های ایشون هستند: تاریخ جنبش روشنفکری و کانون نویسندگان ایران که 6 کتابه، یک مجموعه 5 جلدیه. بعد کتاب دیگرشون هستش دیگراندیشی و کشتار دیگراندیشان در ایران، کتابی دارن در مورد پزشکی و روانشناسی و همینطور کتابهایی در ادبیات داستانی که چندین کتاب، یکیش هست بچه های اعماق. جناب دکتر نقره‌کار، از راه دور عرض ادب می‌کنم، حالتون چطوره؟
سلام میکنم به شما و بینندگان عزیز برنامه‌تون. خیلی خوشحالم با شما هستم. ممنونم ازتون. دکتر من راحت به تو میگم دکتر، بنکه تو دکتر طب هستی. خدمتی درست کنم که خیلی وقت میگذاری، خیلی از زمان زندگیت رو میذاری این کتاب ها رو مینویسی و مسئله جاهلا و لات ها و روحانیون رو پیاده کردی. چرا؟ کلن نوشتن از کودکی یا میشه گفت از نوجوانی با من بوده و در واقع علاقه اصلی من نوشتن و تا حدودی پژوهش بوده. میشه گفت پزشکی در حاشیه قرار داشته و کار دوم من بوده. خب این علاقه باعث شد که من بیشتر متمرکز بشم روی نوشتن و تحقیق، به ویژه در اون حوزه‌هایی که تجربه داشتم و تجربه کردم. پرداختن به جاهل‌ها و لات‌ها که موضوع صحبت ما هست، در واقع برمیگرده به این که من خودم میشه گفت بزرگ شده یکی از جاهل خیزترین و لات خیزترین منطقه ایران هستم، یعنی میدان مولوی و خیابان مولوی و میدان خراسان. این خود این مقوله جاهل ها و لات ها در کنار تجربه‌ای که من با اینا داشتم واقعا ذهن منو به خودش مشغول کرده بود که این چگونه گروه اجتماعی است و اینها چه نقشی به طور کلی در جامعه ما ایفا کردن و میکنن، حالا نقش سیاسی و همینطور نقش اجتماعیشون. به همین خاطر من یک بخشی از کار خودم و مدت هاست اختصاص دادم به اینکه در رابطه با این گروه اجتماعی بیشتر شناخت پیدا کنم، با اتکا به تجربه خودم بتونم دست به یک پژوهشی بزنم برای شناخت اینها و شناساندن اونها. رمان بچه های اعماق هم که اشاره کردید در واقع برمیگرده به زندگی من، یک اتوبیوگرافیه که برمیگرده به زندگی من در همون مناطق. بنابراین علاقه من به نوشتن خب خودش یکی از عواملی بود که خیلی روی این عرصه بخشی از زندگیمو گذاشتم، ولی در رابطه با این مقوله مشخص برمیگرده به تجربه و زندگی خودم و نقشی که به گمان من این گروه اجتماعی به لحاظ سیاسی و اجتماعی بازی کرد. من خیلی دلم میخواد بچه های اعماق ده بخونم و میرم میگیرم حتما میخونم، یا اگه تو دلت خواست بسن بفرستی هم بفرستی، فرق نمیکنه، چون بایوگرافی خودته خیلی برای من مهمه که شما رو یا تو رو بگم، برای اینکه رفیق هستیم بیشتر بشناسم. مسئله ای که در مورد میخوایم امشب صحبت بکنیم، چه بسا که این مقوله باشه که در یک جلسه نتونیم کاملا بهش برسیم، و شاید من از شما خواهش بکنم که در فرصتهای دیگری همین افتخار رو به من بدید که در خدمتتون باشم و به این مسئله بپردازیم. مخصوصا من آرشیو بزرگی دارم از اینکه در زمانی که شعبان جعفری زنده بود در اینجا برایش بزرگداشتی که گرفته شده بود، خیلی از این شخصیت ها اومدن به اینجا و در اون بزرگداشت شرکت کردن و من از موقعیت استفاده کردم، باهاشون مصاحبه های مختلفی فیلمی دارم که همه هستش، که از اونها هم بتونیم استفاده بکنیم، این ببینیم حرف دل اونها هم که خودشون هستن چی هستش. مسئله ای که هست، ما میدونیم که جاهلیسم و آخوندیسم در به سیاست کشیده شده و مسئله ای است که میخوایم امشب صحبت بکنیم. سه دوره بوده که اینها در سیاست خیلی مثمر ثمر بودن، یکی 28 مرداد، یکی 15 خرداد و یکی هم آغاز انقلابه. این سه دوره رو شما چه جوری دیدید و چه کسانی دست اندر کارش بودن؟ بله. ببینید، نگاه به تاریخ 70 ساله اخیر ایران واقعیتش به ما نشون میده که اصلا چقدر اهمیت داره و ضرورت داره پرداختن به این مجموعه که من تحت عنوان گروه اجتماعی جاهل ها و لات ها مطرح کردم.
خب شما سه دوره تاریخی رو اشاره کردید. البته تاریخ جاهلیزم ارتباط پیدا میکنه، اگر بخوایم ما به گذشته برگردیم، تا حدودی به پدیده اجتماعی لوتیگری و همینطور ارتباط پیدا میکنه به مسئله عیاران، فتوتیان، ملامتیان و به طور کلی یک نخ تسبیحی یک سری از این گروه های اجتماعی رو به هم مرتبط میکنه که به گمان من خب جاهل ها و لات ها میشه گفت نوع دگردیسی یافته لوتی ها هستن که حالا اگر فرصت شد به اونا هم اشاره میکنه. متد این سه دوره تاریخی به ما اهمیت اینها رو به واقع نشون میده به لحاظ سیاسی و اجتماعی. شما در نظر بگیرید 28 مرداد رو یا اصلا به طور کلی سالهای 1122 تا 32 رو، به ویژه فاصله سالهای 31-32، ما نقش سیاسی و اجتماعی این گروه اجتماعی رو به خوبی میبینیم. من قصد ندارم نه بزرگ نمایی بکنم و نه نادیده بگیرم، ولی این گروه اجتماعی در حد خودش نقش ایفا کرد. خب شما آقای شعبان جعفری رو که برحال مصاحبه بسیار خوبی بود مثال زدید و در واقع مطرح کردید. البته شعبان جعفری فقط نبود در 28 مرداد، بلکه اینها یک گروه اجتماعی بودند و یک مجموعه رو شامل می شدن از مردان و زنان، به ویژه مردان، که خب شعبان جعفری در واقع یک چهره شناخته شده و یک شخصیت شناخته شده ای تو مجموعه بود. این مجموعه در اون تاریخ برای برحال دگرگونی در جامعه ما یا تحول سیاسی یا بشه گفت دگرگونی سیاسی ایفای نقش کردن. در سال 42 یعنی 15 خرداد 42 ما همین وضع رو میبینیم، منتها این بار در واقع گروه اجتماعی جاهل ها اولاد ها دسته خاص دیگری تعیین کننده میشن که طیب حاج رضایی و یک مجموعه دیگری که با نامهاشون اکثرا آشنا هستیم در واقع این وظیفه رو و این کار رو به عهده داشتن که بتونن نقش ایفا بکنن و یا اصلا نقش رو بیا که کسی بهشون وظیفه بده، البته در مورد اونها داده میشد از طرف روحانیت، انجام بدن. اهمیت خود جاهل ها و لات ها در 15 خرداد کم نبود، چرا که 15 خرداد واقعیتش یک سکوی پرتابی هم شد برای روی کار آمدن حکومت اسلامی. یعنی روحانیت و جاهل ها و لات هایی که روحانیت رو تو اون دوره حمایت کردن نقش بسیار زیادی داشتن در این که حکومت اسلامی بیاد بر سر کار. همون جاهل ها و لات ها تو اون دوره، بعدها من اشاره خواهم کرد، تغییر و دگرگونیشون رو ما در رابطه با آنچه که در فدایان اسلام و بعد هیئت مؤتلفه رخ میده و نقش اونها رو میتونیم ببینیم. و مقطع انقلاب، من خیلی گذرا به این مقاطع اشاره میکنم، حالا فرصت شد بیشتر بازشون میکنم، ولی مقطع انقلاب به گمان من یکی از مهمترین مقاطعی بود که لات‌ها و جاهل‌ها نقش بسیار مهمی ایفا کردن. در اون حد که امروز بدون اغراق و مستند میتوان نشان داد که جاهل‌ها و لات‌های متدین، البته من روی این متدین بودنم تأکید دارم و تعریفی براش دارم، امروز بخشی از حکومت اسلامی ایران هستند و در واقع در همه حوزه های حکومتی اینها حضور دارن و ایفای نقش میکنن، همان جاهل ها و لات های متدین اما با تغییراتی. شخصیت هایی از اینها میشه مثال زد، من تو دوره مختلف دو اسم آوردیم، شعبان جعفری و طیب، ولی در دوره انقلاب حاج مهدی عراقی یکی از چهره های مهمی بود که میشه گفت جاهل ها و لات های متدین رو سازمان داد و در واقع به درون حکومت آورد، چون خودش هم یکی از جاهل ها و لات های بود که خب اوایل انقلاب میدونید توسط گروه فرخان ترور میشه، اما تونسته بود تشکیلات خودش رو سامان بده که جدا از حاج مهدی عراقی چهره شاخص این مجموعه که الان هم فعال هست در واقع محسن رفیق دوست بود و دیگرانی که حالا فرصت شد اسم میبرم ازشون. به هر حال این سه دوره تاریخی که اشاره وار من ازش گذاشتم نشان میدهد که جاهل ها و لات ها نقش سیاسی و اجتماعی مهمی در جامعه ما ایفا کردن. متاسفانه روشنفکری ما
با تفرعن و نادیده گرفتن این گروه اجتماعی و همینطور جامعه شناسی سیاسی ما بدون توجه به اهمیت این گروه اجتماعی، خب به گمان من کمکاری کردن و تا حدودی به شناخت واقعی از این گروه اجتماعی و نقششون دست پیدا نکردن و خب تلاش میشه گفت ضروری و لازمی رو انجام ندادن. چون امیدوارم، البته الان شرایط تولیدی فرق کرده، امیدوارم این کمبود جبران بشه و به اهمیت این گروه اجتماعی بیشتر توجه بشه و نقشی رو که اینها به ویژه الان در حکومت دارن و در آینده خواهند داشت. آقای نقره‌کار، آیا این جاهل ها یا کسانی که به این صورت وارد جامعه قدرت میشن، به قدرت آویزون میشن، هیچ ارادت و واقعیتی در وجودشون هست نسبت به اون کاری که دارن انجام میدن؟ ببینید، پاسخ من تقریبا آری است. جاهل ها و لات ها، البته میدونید که این دو واژه چقدر در ادبیات فرهنگی و سیاسی ما مترادف داشته به غلط. میدونید اینها رو لش داشت، نمیدونم اجامر، حتی به غلط لومپن خطاب میکردن، که خب اینها تفاوتهای اساسی داره اگر به تعاریف اینها نگاه کنید. چه فرقی است بین لومپن و لات؟ ببینید، لومپن، البته من خیلی مایل بودم اون سوال رو پاسخ بگم، بعد ببینم. خواهش میکنم، من شرمندتم، ببخشید. حتما به این من میپردازم، معذرت میخوام ازت. خواهش میکنم. ببینید، به سوال قبلی من میخواستم به این مسئله اشاره بکنم. جاهل ها و لات ها به عنوان یک گروه اجتماعی در جامعه ما، که البته یک پدیده تقریبا بومی هم هست، اینها دارای یک شخصیت خاصی هستند. همین شخصیت خاص تعریف کننده جاهل ها و لات ها هم هست. شخصیتی که جاهل ها و لات ها دارن در واقع به عنوان یک شخصیت شناور، یک شخصیت ناپایدار و متلون ازش اسم برده میشه. اینها شخصیتی دارن که در واقع یک دوگانگی خاصی در اونها دیده میشه. البته همه شخصیت ها این ویژگی رو دارن، ولی در مورد این گروه اجتماعی و گرایشی که دارن فرق میکنه تا حدودی. این دوگانگی به چه شکل هست؟ به این شکل هست، اولا اون شخصیت ناپایدارشون باعث میشه که همیشه اینها به دنبال یک نقطه اتکا باشن. این که میبینید جاهل ها و لات ها یا به سمت سلطنت میرن، به سمت قدرت، قدرت سیاسی، یا ما دیدیم به سمت قدرت مذهبی روحانی میرن، برای این به اصطلاح شخصیت ناپایدارشونه. دنبال اتکا هستن که برای خودشون یک اعتباری پیدا کنن و به حساب بیان. یک وجهش این هست. اما این شخصیت ناپایدار شخصیتی است که ما دیدیم در طول تاریخ، در قبل هم در لوتیا و عیاران و فتوتیان و اینها دیدیم، اینها رو در واقع دو چهره میکنه. خب هم دیدیم در رفتارشون به قول کسروی بدنام هستن، بدرفتار هستن، هم نکونام و نکورفتار، یک نکات مثبتی هم در زندگیشون هست. منتها قدرت ها، چه سلطنت چه دینی، اولا خود اونها در جذب اینها تلاش میکردن. ما دیدیم نمونه های زیادی است. قدرت سیاسی در ایران، در چه در دوره رضا شاه، چه در مورد محمد رضا شاه و الان که دیگه خیلی روشن‌تر، برای به لحاظ اقتصادی، به لحاظ موقعیت‌های خاص تقویت کننده اینها بود. ولی اینها به خاطر اون شخصیت دوگانه‌شون علاقه هم نشون می‌دادن. شما همین تکه کوتاهی رو که از آقای جعفری گذاشتید، به درستی به این نکته اشاره کرد، علاقه‌اش به شاه. چرا؟ برای اینکه بعضی از این شخصیت‌ها یک همپوشانی، یک و این یک اینهمانی از نظر شخصیتی با قدرت پیدا میکنن، با قلدرمنشی پیدا میکنن. شما توجه بکنید، شاهان ما البته به درجات مختلف یک ویژگی قلدرمنشی و فصل الخطاب بودن رو داشتن، این کاراکتر رو داشتن. این کاراکتر در واقع
یکی از ویژگی های جذب کننده جاهل ها اولاد هاست. ضمن اینکه به این اضافه می کردن حکومت ها، خب مسئله ناسیونالیسم، علاقه اینها رو به وطن، وطن پرستی و ترسوندن اینها از اجانب، همونطور که آقای شعبان جعفری به کمونیسم اشاره میکنه، هم قدرت سیاسی این کار رو میکرد و هم قدرت مذهبی از زاویه مذهب، تحریک در واقع احساسات مذهبی اینا. فلواقع میخوام اینطور پاسخ بگم سوال شما رو اگر بتوانم، که بخشی از علاقه اینها قلبی بوده با توجه به این ویژگی هایی که اشاره کردم، اما مسئله مالی، مسئله اقتصادی، مسئله اون تأمین اون روانشناسی قلدرمنشی و اینها هم در گرایش اینها نقش داشته. اما در مورد تفاوت این مفاهیم و این نسبت هایی که به جاهل ها و لاتا داده میشه، به لومپنیزم اشاره کردید. ببینید، ما به ویژه در فرهنگ چپ هر موقع صحبت اینها میشد، صحبت طیب میشد یا شعبان میشد یا دیگران، میگفتن اینها لومپنن. اینا لومپن نبودن. من حالا اشاره میکنم چرا. لومپن میدونید که یک واژه‌ای است، میگویند ریشه آلمانی یا داچ داره یا هلندی هم میگویند داره، به معنای جلپاره یا کهنه. و خب در دهه 16 میلادی در جنگ‌های دهقانی در آلمان به دهقانای فقیر گفته میشدن که خیلی مندرس و با لباس‌های مندرس و پاره پوره به شهر میومدن. اما بعدها از این تعریف و مفهوم مارکس و انگلس استفاده کردند و در کتاب‌های متعددی در واقع تعریفی از اینا به دست دادن. و تعاریف، اولا یک سری تعاریف هست که به خب مارکس و انگلس هم به کار بردن، که یک تعاریفی است که به گمان من خب خیلی مناسب نیست. خب گفته میشد که در واقع قبادان، فواحش، چاقوچشان، دزدان و این تیپ ها رو به اینها میگفتن لومپن. اما تعریف دقیق تری که اینا دادن، کسانی رو بیشتر مطرح میکردن که لومپن کسی است که در واقع در تولید اجتماعیش نقش ایفا نمیکنه و در تقسیم کار اجتماعی حضور نداره. توفیلیه، ترجمه فارسیش توفیلی یا قارچ یا انگل ترجمه کردن که بیشتر توفیلی. و در واقع اینها از دسترنج دیگران سوء استفاده میکنن، بیکارن، توهیدستان شهری هستند و توفاله های پاره‌ای از طبقات اجتماعی به ویژه طبقه کارگر. خب بیاییم این رو با جاهل ها و لات های جامعه خودمون و گروه اجتماعی جاهل ها و لات ها مقایسه کنیم. به هیچ وجه جاهل ها و لات های ما این ویژگی ها رو نداشتن. شما طیب حاج رضایی رو در نظر بگیرید. طیب حاج رضایی به عنوان یک جاهل شناخته شده آدمی بود، وضع مالی بسیار خوبی داشت، خوب لباس می پوشید، به موقع سر کارش حاضر می شد، ساعتها کار می کرد و در این حال می توانست توانایی و این ذهنیت رو داشت که بازار امین سلطان و بازار بارفروش ها رو بخشش رو منیج می کرد، اداره می کرد. یعنی بیشتر جاهل ها و لات های ما، یا خود آقای شعبان جعفری ببینید در زمینه کار خودش آدمی بود که استعدادهای خاصی داشت و کارهایی رو انجام میداد. بنابراین میخوام عرض بکنم که هیچ ویژگی رو شما از لومپنیزم در وجود اینها شاید فقط بتوان به لحاظ فرهنگ زبانی تا حدودی اینها رو گفت، ولی به لحاظ اجتماعی اینها جاهلها و لاتهای ما اکثرا در بخش اقتصادی و بخش خدمات فعال بودن. شما در جنوب شهر غیر از بازار امین سلطان که در واقع مواد غذایی و سبزیجات تهران رو تأمین میکرد و مهم بود اونجا بشه یک کاری رو اداره کرد، بیشتر جاهل ها و لات های ما در جنوب شهر در بخش خدمات فعال بودن. در حقیقت یه سندیکای کارگری رو برای خودشون داشتند. یعنی شما ببینید، من چند تا رو برای اینکه روشن بشه اسم میارم. مثلا فرض کنید ما برادران الان اسمشون از ذهنم رفت، ولی با عنوان به هر حال هفت کچلون معروف بودن، برادران اسماعیل.
شما در نظر بگیرید، اگه درست گفته باشم فامیلیش الان از ذهنم رفت، ببخشید که من اون به آنچه که معروفاً میگم، یا مثلا فرض کنید حسین رمضان یخی یا آن باقر فروتن که تحت عنوان باقر کچل در بین جاهلا و جنوب شهر معروف بود، اما مهمترینشون طیب حاج رضایی بود. بله، میخوام بگم که مثلا آقای باقر فروتن دو تا گاراژ بسیار مهم در میدان خراسان داشت، یعنی در امر میشه گفت مسافربری بخشی از جنوب شهر تهران دو گاراژ مهم داشت، حمام‌های بسیار مدرنی ساخته بود، مسجد مدرنی ساخته بود و در واقع در بخشی از خدمات اونجا کار میکرد و خودش هم فعالان و حضور داشت. همین کار رو حاج اسماعیلی ها میکردن، هفت کچلان یا و از همه مهمتر خود تیه. بنابراین اینها در بخش خدمات فعال بودن، کار میکردن. بنابراین ما نمیتوانیم به اینها نسبتی رو بدهیم که با هیچ کدام از تعاریفی که من عرض کردم در رابطه با لومپن یا لومپن پرولتاریا به اینها نمیخوره. از این نوع میشه گفت تعاریف غیر واقعی و نسبت ها و صفت هایی که به اینها دادن بسیار هست و خب من فکر کنم همطوری که اشاره کردم واقعا این وظیفه جامعه شناسی سیاسی ما و جامعه شناسان سیاسی و تاریخ نگاران بود و هست که بتونن یه تفکیکی بکنن، تعاریف دقیق‌تری بدن، به ویژه در مورد جاهلا و لاتا به خاطر نقشی که ایفا میکنن. همونطوری که گفتم اینها امروز در حکومت ما در مجلس هستند، در بیت رهبری هستند، در دولت هستند، در قوه قضاییه هستند، به ویژه در وزارت اطلاعات هستند، در وزارت ورزش هستند، هر جا رو که انگوش میذارید از این افراد هستن. بنابراین اهمیت داره شناخت اینها و شناسوندنشون. آیا این گروه غیر از اینکه اتفاقی و یا با شانس صاحب سرمایه و قدرتی شدند و گروهی رو داشتند و به اصطلاح امروزی سندیکایی برای خودشون داشتند، مثلا طیب حاج رضایی در میدان بارفروش ها و همه اینا رو داشته، خب خودش یه رهبری سندیکا میتونه باشه، غیر از این آیا سوادی هم داشتند؟ تحصیلاتی هم داشتند؟ آیا ما لاتوی تحصیل کرده هم داریم؟ البته در حکومت اسلامی زیاد داریم، من میتونم اشاره بکنم، ولی در گذشته اون گروه اجتماعی که 28 مرداد و 15 خرداد و بعضا در اوایل انقلاب نقش آفرینی کرد، حتی در انقلاب مشروطه لوتیانی که بعد به جاهلان بدل میشن، خب در انقلاب مشروطه هم اینا نقش داشتن، هم آدم های مثبتی بودن توشون هم آدم های منفی، ولی جاهل ها و لاتا توی اون دو دوره نه، غالبا بی سواد بودن یا کم سواد بودن. مثلا خود آقای شعبان جعفری حتما براتون گفتن ایشون دوره دبستان رو میخوند که به خاطر شرارت هایی که کرده بود از مذهب بیرونش کردن، محروم میشه. یا یه با حاج رضایی همینطور در حد سواد خواندن و نوشتن برخیشون داشتن، با سوادترین جاهل ها و لاتا که به نسل جوانتری برمیگست حسین فرزین بود که خب همون اوائل انقلاب خلخالی با اتهام زنی هایی او رو اعدام کرد که دیپلم داشت، ولی بعدا در حکومت اسلامی ما میبینیم که در رده های مختلف جاهل ها و لاتا متدینی هستن که تحصیلات عالی هم دارن، ولی در گذشته نه، اکثرا این گونه نبود. ولی واقعا تحصیلات عالیه دارن یا تحصیلات عالیه سوری گرفتن؟ ببینید در تقسیم بندی جاهل ها، من جاهل ها و لات های متدین و منصوب به این حکومت میدانم، جاهل ها و لات ها اکثرا مذهبی بودن، ولی عدهشون میدونید که عرق میخوردن و دهانشون آب میکشیدن به نماز میستادن، و یا هم شما اول صحبتتونم اشاره کردی فرایض دینیشون رو انجام میدادن، مناسک دینی برخی رو انجام میدادن، اما مذهبی فقط بودن به نوعی، متدین نبودن، تعصب نداشتن، در واقع عرق خوری و خیلی کارهای دیگرشون هم میکردن. جاهل ها و لات های متدین یه پدیده دیگری بودن در کنار این گروه که سرمنشهشون بیشتر برمیگرده به فدایان اسلام، که حاج مهدی عراقی میدونه جز رهبران فدایان اسلام بود، و بعد
خود حاج مهدی عراقی در کتاب خاطراتش ناگفته ها، کتابی دارم به نام ناگفته ها، خودش هم میگوید که نواب صفوی یکی از پیشنهاداش این بود که آقا ما باید اوباش و جاهل ها و لاتا رو جمع بکنیم از محلات و از اینها استفاده بکنیم برای پیشبرد سیاست های خودمون. و گروه ترور در واقع فدایان اسلام و بعد تبدیلش به هیئت های مختلفه بیشترش جاهل ها و لاتا جنوب شهر بودن، ولی متدین بودن، یعنی تعصب مذهبی داشتن، جاهل ها و لاتا ایدئولوژیزه و اسلامیزه شده بودن، مثل محسن رفیق دوست، حاج ماشاءالله قصاب، محمد رضا طالقانی کشتیگیر، خیلی ها هستن اینها. متا میخوام عرض بکنم که اینها در واقع در حکومت اسلامی قضیه تا حدودی فرق کرد، به خاطر اینکه مسئله تحصیل مطرح هست، ولی اون جاهلیزم اسلامی به نوعی در بسیاری از اینا وجود داره. نمونهش آقای راه دور نریم، آقای احمدی نژاد، ایشون دکترا داشت، به قول اینجایی ها پی اچ دی داشت، درس خونده دانشکده علم و صنعت بود، ولی میبینیم که فرهنگ روشی و منشی که ارائه میداد فرهنگی بود که به جاهلیزم نزدیک میشد. و در خود روحانیون شما اشاره کردید، بسیاری از این روحانیون تحصیلات حوزه علمیه دارن، در سطح بسیار بالایی هستن، خود اینها توشون نگاه کنید، هادی غفاری، نگاه کنید آقای شجونی و بسیاران دیگه که تمام اینها ویژگی های جاهل ها و لاتا رو داشتن. البته به گمان من به نوعی توهین به اون جاهل ها و لاتا است، چرا که اینها اون ویژگی پهلوانی و جوانمردی اونها رو هم در واقع به گونه‌ای ضعیف در خودشون دارن. ببین، وقتی که شما در مقدمه ای که راجع به شخصیت های لاتا و جاهلا میگردی رفتید به جوانمردان و به تاریخ رفتیم و من رو به یاد زمانی که حافظ زندگی میکرد دارم، برای اینکه حافظ در غزلیاتش بسیار از این زاهدان نمایشی، زاهدان دروغین بسیار استفاده میکنه که چطور میتونستن مسائل و جور دیگه جلوه بدن و با لباس زهد و خرقه پشمینه و خرقه پاره میرفتن در توی محافل و سورچرانی میکردند و توجه دیگران رو جلب میکردند و ازشون اخاذی میکردند. اون موقع در حد و حدود کوچکی بود، البته بودند خیلی از این زاهدان که به دربار هم در اون موقع ببخشید راه داشتند. اما وقتی که ما به نسل من و شما که الان یادمون هستش صحبت میکنیم، ما به لات و چاقوکشا کسایی میگفتیم که یادش بخیر ارحام صدر یک نمایشی داشتش که ادای لاتا رو در می آوردش و میگفتش که چطوری و چاقو میزد زمین و نسق میکشید و یک محله رو غرق میکرد. آیا باید حتما یک همچین فرمی باشه که تا اینا بتونن لات و چاقوکش باشن؟ یا لات و چاقوکشی لات و جاهل تقریبا یه فرم دیگه گرفته، اسلحه به کمرشون دیگه امروز میبندن. بله، فرق کرد. الان کالاشینکوف میگن جای چاقو رو براشون گرفته بسیاری از اینا. ببینید، من اشاره کردم به واقعا این گروه اجتماعی و اسلاف اینها و تاریخچه ای که اینها داشتن، شجره اینها. واقعا نگاه که بکنیم شجره جاهل ها برمیگرده به، شاید بشه گفت، عیاران، فتوتیان، ملامتیان یا قلندریان و بعد لوتیان و اینها و جاهل ها، که اینها هر کدوم با توجه به شرایط اجتماعی خاصی که داشتن ویژگی های خاصی رو پیدا می کردن. منتها یک ویژگی نخ تسبیح بین اینها بود، اون شخصیت دوگانه‌ای که عرض کردم. شما ببینید عیاران در عین جوانمردی راهزنی هم می کردن، کارهای منفی هم می کردن. بقیه گروه هم همینطور. لوتیان شما نگاه کنید، ما در لوتیان مشروطه از یک طرف لوتیان رو داشتیم مثل سنی حضرت یا
مقتدر نظام یا دیگرانی که در واقع آدم میکشتن در میدان بهارستان. از یه طرف حتی ما باقرخان ستارخانمونو به نوعی ارتباط میدن به گروه های لوتیان تبریز، یعنی نکونامانشون. یا مثلا شما در نظر بگیرید متی گاوکش در همون مقطعی مشروطه که از پیروان آیت الله بهبهانی بود، ببینید چه شخصیت مثبتی بود به عنوان یک لوتی. ولی خب از اون برم میگم ما مقتدر نظام رو داشتیم که میگه در بهارستان طرفداران مشروطه رو تکه تکه میکنن. بنابراین یک نخ تسبیحی که اینها رو به هم ارتباط میده این شخصیت دوگان است که در جا لاتا هست. منتها جاهل ها و لاتا، ببینید یکی سینما، سینمای جاهلی نقش، البته نمیخوام بگم منفی، از قیصر و این سمت و حتی تئاترایی که تو این رابطه با آقای ارحان سرجشاره کرد ساختن و کار درستی هم بود، تلاش برای شناسوندن این گروه اجتماعی شد که اهمیت داشت، منتها چون مسئله سینما بود تا حدودی در رفتار و شخصیت اینا اغراق شد. یعنی برخوردهای غیر واقعی شد چون نگاه به گیشه هم بود. بله، اگر طنزی در گفتار جاهل ها و لاتا بود تا حدودی درش اغراق شد، اگر رفتاری در لباس پوشیدنشون بود اغراق شد. ما خیلی از جاهل ها و لاتا رو در جنوب شهر میدیدیم، هیچ موقع به این شکل که تو فیلم ها ببینیم کفش پاشنه اون شکلی بپوشن، دستمال بگیرن تکون بدن، کلا کج بذارن، یا اگرم بودن به ندرت بودن. شاید هم گروهایی از داش ها یا مشتی ها یه مجموعه بودن این گونه ای یا تو نوچه های خود اینا، ولی غالبا این رفتار درشون یک رفتار ولی یک گرایش غالب نبود. امروز در حکومت اسلامی انتشار کتاب در مورد جاهل ها و لاتا میدونید بسیار زیاد شده، البته نه از زاویه شناختشون، برای اینکه مردم خیلی مشتاق هستن که در مورد اینا شناخت بده کنن، برای که بخششون تو حکومت هست. خب مسئله طیب و اون قضایا ارتباطش با خمینی و اصلا جاهلیزمی که در 15 خرداد بود و حتی خود 28 مرداد، ببینید کتاب آقای شعبان جعفری که خانم هما سرشار به راستی کار درخشانی تو این رابطه کردن، خب ببینید الان در ایران چند تیراژ خورده، کتاب های زیادی هم منتشر میشه. در هیچ کدوم از اینا اگه دقت بکنید، چون من اکثر این کتاب ها رو دارم و خواندم، ما این ردپای رو که تو سینما ها و تئاتر ها از این جاهل ها و لاتا نشان میدادن و میگوییم به ندرت میبینیم. درست میگه، در کلامشون، در میشه گفت لباس پوشیدنشون، رفتارشون، نگاهشون نسبت به زن، نگاهشون نسبت به تجدد، به هر حال یک اغراقی تو سینما شده که این گونه میخوام بگم نبوده. جاهل ها، من اگر وقت دارم صحبت کنم. بله خواهش میکنم. جاهل ها توی خودشون شرط جاهل بودن رو مطرح کرده بودن. ببینید مثل یک گروه اجتماعی که مثل روحانیون یک سلسله مراتبی داشتن و یک شرطهایی داشتن. مثلا میگفتن طیب یه گندلاته. چیه؟ یه گندلات. گندلات میگفتن. مثلا اینا تقسیم بندی میکردن از گند جاهل و گندلات و نوچه و همینطور میومدن پایین. یک سلسله مراتبی داشتن و شرط این که یک جاهل، جاهل شناختی مطرحی باشه توی جاهلا، 6-7 شرط بود. یعنی این که اولا ورزشکار خوبی باید می بود نسبتاً، حداقل تو زورخانه، باید سفره‌دار می بود، باید خوب پول خرج می کرده، باید خرج می داده ماهای محرم و سخاوت داشته، در این حال نترس بوده و ویژگی های دیگه. خب اینها یکی از شرط هایی بود که اینها رو به هم نزدیک کرد به شکل گروه اجتماعی. اون شکلی که آقای ارحام صدر مطرح میکنه یا در سینمای جاهلی بعضن، نه همش، مطرح شد، به گمان من یک کمی اغراق شده است و با واقعیت زندگی جاهلا و لاتایی که ما تجربه کردیم خانایی نداره.
امروز توی مخصوصا رسانه ها، یعنی رسانه ها چی از کنم، ارتباطات جمعی مثل فیسبوک و ایمیل و اینا، یه موقع یه عکسایی میاد از جاهل های امروزی که نه تنها هیچ شباهتی با لات و جاهل نداره، بلکه خنده‌دار هم هستش. بعضی هاشون کلاهای غریب و عجیب، سیبیلای از بناگوش در رفته و اینا رو چی میگید؟ ببینید، امروزه اصلا جاهلیزم در حکومت اسلامی یک چهره دیگه ای پیدا کرد و همینطور فرهنگ جاهلی و لاتی خب تغییرات زیادی کرده که واقعا اصلا راجبش میشه توی یک برنامه نشون داد و صحبت کرد این تغییرات. این منم این تصاویر رو دیدم و توی فیسبوک و جاهای دیگه بسیار هست. خب بودن ما در لوتی ها، لوتیانی که در گذشته وجود داشتن، نوع لباس پوشیدن اینها، نوع صحبت کردنشون، حتی لهجهشون، نوع راه رفتنشون و نوع ابزاری که میدونید 7 قلم لوتی ها به خودشون وسیله آویزان میکردن، اینها در یک عده ای از اینها به کار برده میشد و وجود داشت به عنوان سمبل لوتیگری و لوتی ها. امروز هم بعضی از این عکس ها که من میبینم، اینها در واقع همون نوع لباس ها و همون نوع رفتار رو دارن، چون در میان لوتی ها کسایی بودن بهشون شطاران میگفتن، شاطران میگفتن، قلندران میگفتن، قلندران نه، حالا من یادم رفت، یک گروه های اجتماعی دیگه میشه گفت زیر مجموعه اون دستجات بودن. اینها بله لباس های ویژه ای میپوشیدن، لباس های خاصی داشتن. بعد در جاهل ها که ما یه گروه داش ها بهشون میگفتیم، اینها هم سعی میکردن این نوع لباس ها رو بپوشن که من دیدم برخی از اینها رو کلاهای. آره ولی این لباس هایی که میپوشن الان یه خورده حالت دلغکی داره، حالت جدی نداره. اون موقع یه جدیتی بود، جاهله که راه میرفت پیرن چارخونه که پوشیده بود، کتشو که انداخته روشونش، کفشاشو که پاشنش خوابونده بود، نعلینوار راه میرفت، یه حالتی بود. ولی اینایی که الان میبینی فقط الزامن، تازه لوتی هم نیستن. کسی که فقط سیبیل گنده میذاره که نمیتونه لوتی باشه. بله عرض کردم که اینها در دورهای گذشته، به ویژه در دوره قاجار، اواخر قاجار و همون دورهای مشروطه، لوتی هایی بودن که اصلا در موردشون بسیار نوشته شده که یکی از کارهای درخشانی که میشه بهش اشاره کرد در واقع کتاب حیات یحیی یا خیلی از کتابهای دیگه که الان از ذهن من پریدن، اصلا بخشایی داره راجع به این لباسهای اونها، بله، عرض راه رفتنشون، وسائلی که استفاده میکنن. در مورد جاهلها هم در واقع سنتاً اینها یک نوع لباسهایی تو بخشی از این گروه اجتماعی خودشون رایج بود. اینها خیلی کتشروان مشکی رو علاقمند بودن بهش، پیرنه مشکی رو علاقمند بودن، یا کلاهای شاپور یا کلاهای مخملی میذاشتن. ولی خب من دیده بودم اینها رو از نزدیک، ولی این حالتهایی که میبینیم از اینا نشون میدن، یا اون سیبیل ها یا اون چیز ها، همونطور که عرض کردم اغراق هست و بیشترم شاید جنبه نمایشی داره تا اینکه بخواد واقعیت اونها رو نشون بده. کارگردان برنامه پیمانم یه عکس خیلی بانمک گذاشت. از ادب مجددی دارم، در خدمت دکتر مسعود نقره‌کار هستم و راجع به آخوندیزم، جاهلیزم صحبت میکنیم. آقای نقره‌کار، همین الان دیدید که بچه ها قسمتی رو که اون کلیپی رو که داشتن پخش میکردن، خیلی از این جاهلا و لاتا رو عکساشون نشون داده شو نشون که درسته؟ من صدای شما رو نمیشنوم. الان صدا هست؟ الان بفهم. ببینید، در میان آخوندها هم و روحانیون جاهل و لات وجود داره. من در کتابی که برحال امیدوارم به زودی آماده بشه، که عنوانش از نقش سیاسی جاهل و لات ها، فصلی رو اختصاص دادم به
آخوندهای جاهل اولاد. میدونید که اصلا بین جاهلیزم و آخوندیزم پیوندهای بسیار نزدیکی هست. جدی؟ بله. اولا یک پیوند تاریخی است، برای اینکه ما همیشه از عیاران شما بگیرید تا این جاهل ها، همیشه بس اکثر اینها نزدیک بودن به نهادهای مذهبی. خود جاهل ها نگاه بکنید که چقدر به مساجد و تشکل‌های مذهبی نزدیک بودن. بنابراین پیوند اینها رو با آخوندها به لحاظ تاریخی نزدیک میکرد. جدا از این پیوند تاریخی اینها، پیوندهای اقتصادی اینهاست. پیوندهایی که میشه در یک زمینه اقتصادی بررسی کرد. ببینید اینها هر دو وابسته، به لحاظ طبقاتی اولا بخشهایی از طبقه متوسط پایین هستن، هر دو گروه اجتماعی. از نظر پایگاه منشأ طبقاتی و پایگاه اجتماعی خیلی به هم نزدیکن. به ویژه به لحاظ اقتصادی هر دو اینها وابسته بودن به بخش بازار و بخش خدمات. خود روحانیون ببینید که به لحاظ اقتصادی چقدر وابسته به بازار هستش. جدا از این به لحاظ فرهنگی، به لحاظ حتی زیستگاه، محل زندگی اینها که دقت بکنید میبینیم اینها به هم نزدیکی های دارن و همینطور به لحاظ ویژگی شخصیتی، اون شخصیت دوگانه که من اشاره کردم خیلی عوض میخوام، شما در میان آخونده هم اون شخصیت دوگانه رو میبینید. اون نقطه به دنبال یک نقطه اتکایی هستن. البته خب اینجا مسئله مذهب و آسمان مطرح میشه. بنابراین من میخوام بپرزم به اون نکته اصلی، ولی بین جاهلیز و آخوندیز پیوندهای بسیار زیادی به لحاظ تاریخی، اقتصادی، فرهنگی و روانشناسی وجود داشته و مسائل دیگه. آخوندها ما در واقع بینشون جاهل و لات در تاریخ خودمون بسیار دیدیم، همین الان هم وجود دارن. یعنی ما اگر برگردیم، راه دور نریم، برای اینکه آخوندهای مثلا لوتی در دوره قاجار بودن، خود شیخ حسین معروف به شیخ شیپور یا امین العلماء که در دربار ناصرالدین شاه نقش دلقک بازی میکرد، یا آخوند بود. یا بعدها ما از این نوع آخوندها میبینیم، منتها در دوره های جدید طی همین 70 سال ما شاهد بودیم که چقدر از این آخوندها در واقع جز گروه اجتماعی جاهل ها و لاتا قرار می گرفتن، با تعریفی که ما از جاهل ها و لاتا داریم، با ویژگی هایی که جاهل ها و لاتا داشتن. شما خود شمس قنات آبادی رو در نظر بگیرید. ایشون یه مؤمن بود، در قم تحصیل می کرد، ولی در قم در زورخانه چاقوکشی کرد و از اونجا بیرونش کردن و بعد اومد نماینده مجلس شد. بله، لباسش رو در آورد، مکلا شد و کت شلواری شد، کت شلوارش هم آقای علم بهش داد و وارد مجلس شد. نمونه هستن، ولی از همین نسل 3-4 آخوند هستن که اینها چهره های خیلی روشنی هستن که در واقع در منش و روش اینها جاهلیزم رو به خوبی می شدید. یکیش عکسش رو نشون دادید، هادی غفاری بود. هادی غفاری تمام اون ویژگی ها رو داشت. به لحاظ زبانی رفتاری در واقع یک جاهل بود، یک لات بود. البته اون جوانمردی اونها رو عرض میکنم نداشت، جاهل ها و لات ها مسائل مثبت هم داشتن. ایشون رو رفتارش شما در مجلس به یاد میارید، اوایل انقلاب سال 58 عربده کشی هاشون، بعد کتک زدن حتی آقای رفسنجانی رئیس مجلس بودن، عکسش هم توی فیسبوک، توی اینترنت هست که ایشون اونجا آقای سباقیان رو کتک میزنه. کفش پرت کردن اصلا در واقع ایشون ابداگرش بود که کفشش رو در آورد پرت کرد به سمت بازرگان و دیگران. و اون عربده کشیهاش، دعواهاش، رفتارش تو دادگاه آقای هویدا و بعدها اون لشکرکشیها و درگیری هایی که در خیابان ایجاد میکرد، در روبروی دانشگاه
مغازه رو آتیش میزدن، کتک میزدن مخالفین رو. خود آقای هادی غفاری یک نمونه است. آقای جعفر شجونی یا شجونی که هر دو میگویند رو کافیست به عنوان یک روحانی قدیمی، کافیست نواراش رو گوش کنید و هستش اینا روی اینترنت که ایشون در صحبتهای رسمیش، میدونید ایشون رئیس وعاز تشکل وعاز ایران هست، ایشون کسی بود که در واقع در سال 42 حتی قبلش و بعدش نقشای زیاد سیاسی ایفا کرد، در پامنار هیئت بزرگی داشت و کسایی مثل طیب حاج رضایی و حاج اسماعیل رضایی از کسایی بودن که در هیئت ایشون بودن و براش اصلا وضع میذاشتن. شما زبانش و رفتارش رو نگاه بکنید، یک جاهل و لات هست. و فقط نه اینها، در طول تاریخ آخوندیزم و آخوندها ما میبینیم آخوندها یا ویژگی جاهلها و لاتها رو داشتن یا از جاهلها و لاتها استفاده میکردند برای خودشون. شما همون روحانی شفتی در دوره قاجاریه رو نگاه بکنید در اصفهان، لااقل هزارها لوتی داشت که 200 از اون لوتی ها رو بعد به فرمان میرزا آقاسی میگیرن و میدونید یه تعدادشون رو اعدام میکنن. خودش لوتی داشت، خودش حکم صادر میکرد، خودش قانون داشت، خودش اصفهان رو اداره میکرد با همین لوتی ها و خودش هم این ویژگی ها رو داشت. و بعد نگاه بکنید در دوره ما آقای خود آیت الله بروجردی یه لوتی آخونده داشت به نام علیلور که میدونید هم بادیگاردش بود، هم آخون بود و هم در واقع جزو جاهل ها و لات ها. بنابراین میخوام بگم، الان من نمیخوام اسم بیارم، این ویژگی ها رو داشتن. همین الان آقای علم الهدا امام جمعه مشهد یا خود آقای ناطق نوری که عکسای ایشون رو تو زورخونه خیلی رو اینترنت هست که زورخونه میره و کارهای دیگه. بنابراین میخوام بگویم در میان آخوندها و جاهل و لات وجود داشته، وجود داره، الان هم در حکومت هستن، خیلی هاشون منبر میرن که منابر اینها رو میشه توی اینترنت بعضی از دوستان میذارن نگاه کرد. همه اون ویژگی ها رو به لحاظ رفتاری، به لحاظ کلامی، فرهنگ زبانی ما میتونیم ببینیم. بنابراین در میان اینها وجود داشته، همطوری هم که گفتید عکسایی که نشون میدادید دوستمون نشون دادن، اون تبلیغو بخشایشون هم تو همونا میشدید. به عنوان آخرین سوالی رو که من مطرح برام اینه که در امروز روز ما به زنها اینقدر اهمیت میدیم، در جاهلی و لوتیگری هم زنهایی بودن ولی متاسفانه جامعه بهشون به صورت بد نگاه میکرده و القاب نابابی بهشون میدادن، ولی حتی ما داشتیم زنان لوتی و جاهلی که بسیار تحصیل کرده بودند و در مقاماتی بودند. درسته؟ یعنی لوتیگری و جاهلی رو نباید فقط جنبه های منفیش رو گرفت، جنبه های مثبت هم میتونه داشته باشه. کاملا. ببینید من همطور که گفتم این شخصیت دوگانه رو باید بهش توجه کرد که اینها داشتن. من اشاره کردم ما اگر بخوایم تقسیم بندی بکنیم، واقعا باقرخان یا ستارخان زندگیشون رو دنبال بکنید، اینها جزو گروه های لوتیان اون منطقه بودن، لوتیانی که جنبه مثبت لوتیگری در اون موقع در اینها قوی بود. خب لوتیان کسانی بودن در اون دوره که میدونید اون موقع زندگی عرفی و امنیت به این شکل اداره نمیشد یا قانونی نبود. بخشی از قوانین محلات و امنیت محلات و لوتی ها انجام میدادن. شما داستان داشاکل و فیلمش رو حتما دیدید، اونجا اون چهره داشاکل در واقع تجلی نوعی لوتیگری بود. این رو در جاهل ها هم ما بسیار شاهد بودیم و واقعا وجود داشتن. در رابطه با زنها هم که اشاره کردید واقعا همینطور هست. واقعا دستجاتی از زنان در همین گروه اجتماعی جاهلا و لاتا قرار می گرفتن، به ویژه زنانی که کارکردها و عملکردهای سیاسی و اجتماعی داشتن. منتها
به خاطر ارتباطشون و برخورد به گمان من تا حدودی بد فرهنگ مرد سالارانه و پدر سالارانه با اینها برخورد واقعی نمیشون. زین پاشا دوره مسئله اون تحریم رژی و تنباکو اینا، زینب پاشا یکی از لوتیانی بود که به هر حال نقش زیادی داشت در حمایت از حرکت‌های مثبت توی اون جامعه. و کسانی دیگه حاجی ربابه اسم میارن و بعد یا حتی قدمشاد در دوره قاجاریه و دیگران. در این دوره هم عکس قطب‌زاده و زهرا خانم رو بچه های استودیو گذاشتن روی صحنه. بله کامل. ولی در دوره 28 مرداد میخوام عرض کنم خدمتتون که اینها مطرح تر شدن و منتها هم از جانب مردانی که در کنار اینا بودن و از و هم جامعه بلافاصله به اینها، به این مجموعه برچسب این که یک مش فاحشه و بدکاره هستن خورد، در حالی که برخی از اینها این گونه نبود. بیشتر نظرشون این بود، اگرچه رفتارشون هم رفتار جاهلانه و لاتمنشانه ای بود. شما مثلا ملکه اعتزادی رو که میگویند فاحشه و لات و اینا، زندگیشو بخونید میبینید که ایشون زن تحصیل کرده ای بود، حتی در نیویورک آمده بود، تحصیلاتی در نیویورک داشت. ملکه هوش میشه در نیویورک و بعد برمیگرده ایران، منتها دیدگاهی داشته و با اون مجموعه‌ای که در واقع همکاری میکرده، مجموعه‌ای بودن که خب به گروه جاهلا و لاتا و یا تون تظاهراتی که شرکت میکنه با اون مجموعه بوده. یا خانوم فرض کنید پری غفاری که اسم میارن اون متلایی شهر ما، یا خانوم سکینه قاسمی که فکر کنم منظور همون پری بلنده است، یا خانوم آزادپور یا آژدانقضی که شعبان جعفری بسیار از اون نام میبره. حتی شعبان جعفری هم در دادگاهش میدونید که آژدانقضی موقعی که وارد دادگاهش میشه ایشون هم متاسفانه با لحن بدی میگه ایشون فاحشه، حتی به زندان میره جلوش و میگه بیرونش کنید. حالی که آژدانقضی میدونید پشت شهرداری دست فروشی میکرده با یه زن گردن کلفت و جاهلی بوده، تو اینجور مواقع ازش استفاده میکردن به عنوان یک وسیله سیاسی. بنابراین یا همینطور نسل بیاین جلوتر، خب تصویرشو گذاشتید، زهرا خانم و دیگران. در گروه زنان هم میخواهم بگویم که جدا از زنان روشن فکر تحصیل کرده که بسیار تاثیرگذار بودن در تاریخ ما و بسیار راجبشون گفته شده، تشکلهاشون، رفتارشون، تلاشهاشون، جنبش زنان، زنانی هم بودن که بیشترم از زنان گروه در واقع زحمتکشان و پایین شهر و جنوب شهر و حرفه‌های پس، زنانی بودن که به لحاظ شخصیتی در همین گروه جاهلا و لاتا قرار میگیرن که اینها هم در مقاطع نقشای سیاسی و اجتماعی ایفا کردن. چون عکس زهرا خانم رو گذاشت و صادق قطب‌زاده رو، شما فکر میکنید که صادق قطب‌زاده هم از در بسته جاهلا و لات ها بود؟ برای اینکه یک همچین رفتاری داشت، نه؟ میدونید خب خیلی از سیاسیون ما یا خیلی از کوشندگان سیاسی بیشتر فرهنگ زبانیشون و رفتاریشون اونتا این گونه می نموده، ولی واقعا نمیشه تو اون کاتگوری با ویژگی هایی که خود جاهلا و لاتا داشتن یا تقسیم بندی اینا رو قرار داد. منتها خب یاد گرفته بودن سیاسیون که جاهل ها و لات ها به راستی به عنوان ابزار استفاده ابزاری، همین زهرا خانم تو این تصویر نشون میده چگونه حتی قطب زاده و دیگران از اینها به عنوان یک ابزار استفاده میکردن برای پیشبرد سیاست های خودشون با استفاده از همون تلون و ویژگی شخصیتی که اشاره کرد. آقای نقره‌کار، من الان یه متوجه شدم که تقریبا وقت ما تمام شده و من فرصتی هم پیدا نکردم حتی تلفن بگیرم با تماشاگران سوالی داشته باشن. امید دارم که در جلسات آتیه ما بتونیم تلفن هم باز بکنیم، تماشاگران اگر سوالی داشتن مطرح بکنید. خدمتتون عرض کنم که بنده عرضی ندارم الان،
آیا شما مسئله هستش که بخواید اضافه بکنید به برنامه امشب؟ من فقط همین نکته رو بگم که واقعا اهمیت جامعه شناختی، روان شناختی و میشه گفت مردم شناسانه این گروه اجتماعی رو باید بهش توجه داشت. من نه جامعه شناسم نه مورخ، ولی فکر میکنم جامعه شناسی سیاسی ما باید توجه بکنه این گروه نقش پر اهمیتی داشته و نمیباید نادیده گرفته بشه و این یک خطایی بوده در گذشته و اگر ادامه پیدا کنه در آینده هم به عنوان یک خطای جامعه شناختی میشه بهش. خیلی خیلی متشکرم، کسب فیض کردم، بسیار چیز یاد گرفتم مثل همیشه، خیلی خوشحالم که در خدمتت بودم و این شانس رو به من میدی که در جلسات دیگری هم باز مزاحمت بشم و در خدمتت باشیم. با کمال میل. مرسی آقای دکتر مسعود نقره‌کار. خانم ها، آقایان، برنامه فوق‌العاده‌ای بود از اندیشه با دوستان که پرویز کاردان از من خواسته بودش که مجریش بشم، در خدمتتون بودم. افتخاری بود که در خدمتتون بودم و همینطور با آقای نقره‌کار که صحبت کردم. تا برنامه دیگر، به نام خداوند جان و خرد.